شاید والا نسبت به قبل کمتر. امروزم به دیدن ابوالقاسم رفتم و اینم خطاب دوستی شالا گفته از متاسفانه حالا بنزینم زدم ولی خب انگار فایده نداشت. 6 لیتر بنزین زدم. مجموعاً دوباره واو اینم از وضعیت ما. چند تا دیگه باید بیارم. واسه خبر؟ خوبی؟ داشتی؟ نه زنگ نزدی زمینم. نمیرسی زمین. بگم آبی بیاد پیجی. زنگ زدم گفتیم اون بسن مریضه بودم تو بیمارستان. هر موقع ماهی تو بشون به بطن اگه یادتون بود قبلا وقتی که داخل صادق بیرون ابوالقاسم خیلی هم کمک و الان خواهم برم دیدنش چون خیلی وقت هم نمیشه و هیچ واقعا کانالشون سیمون مهم نی اگه حقیقت داشته بود یا دروغ بویه یا غلط بویه یا دروغونش بود سیم مهم نیم فقط به خاطر ابوالخان برم ببینمش و زن از اون تو بالای الان هم میخوام برم تشون داخل سردشت طایفه خالدی حسینپور و ماموری و هر کدوم از این طایفه ها قبرستونش رو فرق کنه. این قبرستون طایفه حسینپوره، این قبرستون هم طایفه برینه‌ایه و جایی هم که قبلا رفتم فیلم بارگذاری کردم هم قبرستون طایفه ماموریت
یک سال پیش داخل چادر زندگی کردم دقیقا این قسمت. مروری بر گذشته ها. سلام علیکم آقای شمپیدا. حالتون چه خبر؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلام جناب. خبر؟ خوبی؟ سلامتی؟ بالاخره آفتابی ها بی طرف ما. چه خبر؟ خوبی؟ بیا بشی. سر پا خوب نیست. کارت ستوری چه خبر؟ ما فنل ماشنه کاری کنم. بعد سه بار دیشو رفته می‌سیم. رفته می‌سیم. خیلی وقت نمی‌بینیم. چیگه نیم؟ سلام سفید چی؟ البته سیاه سفید کیا؟ کی رو بیم؟ یه زنده آجی سر بلویی سر زیر زیاد داره چیگه نیم؟ دست من مدت چه جنگ بی رام بی تهران شد نیروی زادی رفتیم بعد چفت دست اون زخم رو بی دست ما هم تهران بیم بعد دست ما یه چند روز خانواده نرگس و آرشمانی رو بند خاله بون نمیری مدت زندگی چه خبر؟ تو چی گیری؟ بین شهری؟ من روستا؟ چه رفتیم شهر؟ یا شمری رو؟ آبی برقی همه چی این رو باید برسی روزای اوضاع هست اوضاع بسنش بیدی خود اونو بسن دوش بسن او همه چی نزدیک مونه ولی که متاسفانه دسترسی مقطع شد یه همت مسئولین خواه که نیست هرچی گفته چه زیب بشه خب چه خبر نه این شهر سیتی نویسه جان آنت یا یه مدارس فکر کنم داد کم کم باید شروع میگه با یه ماده شد باید بیاییم سم همچین جدید مبارک حالا ما همون سپر شهنه ترسیم مدارک چیه دیگه تو؟ یه قیسی داشت میشه ما پیل نداشتی تو بعضی بسونه خوب نمیشه برای ماشین بسونی اون ماشین قیمی هم خیلی خرده تب کردی بی خیاستی بی هم چه؟ من بیوسیش نبیدم نه سب نچرم بید یکی ما بیزیدی ها؟ نمیزی لاشو زی چه خبر؟ احمد؟ والا احمد یه مدت میری بیم که احمد ازدواجش با آرزو کنم یه خورده شرایطی رو بشن سخت رنگ داخل شهر بنده خدا الان یه سری مشکلاتش پیش اومه که خوشم رفت زندان زنیزی هم نگار سوء تفاهم میشه یعنی الان کانال این دقیق نیست الان احمد داخل کانال کار نیست نه هم سرش میزنم باش در ارتباط هم ولی خب نه ما رفیقیم با احمد
فرق نکنه. من واقعا ابوالقاسم و احمد خیلی هم کمک کردن. ما در خدمت. دقیقا اون قسمت آتابه گفتم یه زمانی آهنگان با ما نیست آخر دوست نشی که ما بایسی؟ نه فامیل ما باید نسن من اذیتی کردم ای خوب بالاخره شهرم خوبه اگه آدم پول داشته بویه بالاخره او رو در رفاهی بدم به جوری ها نتونستی آدم مزرع والا مخوام که چند وقت خواستم رای خونه بگیرم اصلا خرم نرم مخصوصا الان بهش کن ما خونه قبلی من 15 تومن بنده مایی 3 میلیون الان همون خونه نه که داره مستعجل زدی 40 میلیون رنشی سیره مایی 4 پوزه قشنگ 4 برابر نابوش شد من گم واقعا وقتی مساله بر بالا مساله وقتی دو برابر بود الان قطعی برق زیاد بود یه مساله به اون صورت تولید نیبوه و قیمتشون را بالا از اون برای هم صابونه ای بالاخره تا بخوای خونه درست کنی گیرون پاشید را گیرون پیدا شد و تو به نظرم به همین سمت ایما شاید ارزون تر سیدرا ولی خونه ایره کم گیری هستی اجاره یه واسه وجود نه خیلی اصلا شاید یه شرایط کارش یه جوری بود رفته بود داخل شهر یا مشکلی سیش پیش اومده بود رفته بود خونهش خالی بود یعنی خونه شاید گیر نیاست اون بیان خواهم یه کلبه بسازم خوبه؟ ماشین نیرو حالا یه زایده ماشین موچه مثلا قیسل ماشین تموم کرده یه خونه ترس میزی بسازم حالا خیلی کلبه درست کنیم شما در خدمتیم بالاخره یه گوشه یه زمین بخیر درست کنیم نه بالاخره شما هم به درد اشعاری خریم دستونم فعلا میگوی خالیه تا انشاءالله دستون پر رو بیزن داخلش پیدو بریا سیسته ملتا ها؟ ابیله اسمش بردیا چوی بخواه نیمش نام بیافتش آشنایی میشناسه آرش یه قدش ما آوردیمش بیسی اپراتور نرگس خانم بعد مثل که عاشق هم رو بیم با هم ازدواج شد یه ارتی ما شاید دیره بوش مال کنی؟ این رزیه دورا کو قسمتش؟ قسمت عدفش چونه؟ حالا خوبه چی کنی حالا؟ اشعار والا نسبت به قبل کمتر نه اشعار واقعی نه منظورم والا یه چند تا چیزون که اصلا اجازه فیلم برداری نیست حالا رزیده ببینم وال میبرم اونو اجازه فیلم برداری حقیقتش نیست اونو نه کمشونی که نیم و همین چند تا خانواده هن ولی حقیقتش دستم خالی رو بیه چون مثل قبل نیرم سر کار ثابت نشون افتون بسته بودیم ثابت اون خطه بود معمول وقتی بینی شرایط زمانه تر زمان هر چی بود قصد نیست ولی مشکلات هست الان نخواستم بگم روزانه یه نفر رو بیام باشن در جنوب بیام در نرمه هاشکاش همچه یون فوری نواریتونو در زنی زرم و بوی زینش ما همچین زریانی تا دو سلوس سرکن علینا خمید قصدش هم چیزی حالا یکی دوتا نیستن که آدم قصدشونه بید میخوام همین اون موقع که خواستن زامون شو بودیم گفتم آقا ما خوش حسابیم ما ایوام لازم داریم اون موقع رفتیم زامون شو بیم ولی بعد دیگه الان چیده هیچ کار دستمون یا گیریم تیشون اون هم این خیالشون نیست میبر نرگس خانم یکم میبر باستی زینب و بچهلش
به شما هم گفتم حالا اگه خواستیم بیان اوبر یا هر وسیله هر چی داشتین دیگه با هم کم زیادش کنید تا من خدا چی این اولشون بیا این هم با این عکسشون بالاخره اونو آی که بیان نه برشون بیاش اون برای یه سری از این خانم بزن برای یه سری اش بزن بالاخره با هم صحبت کنیم آزران هم گوه با چی؟ با او دوهرش اسمه توی آل میرن تا بگم یه تشی بزنن نون محلی نرگس خانو میزنه با هم بخریم تا انشالله حتی برنامه چنه خیلی چی گنی تو خیلی کلبه درست کنه والا زاش دقیقی دنیا نه پایینه یه خانواده کرنج قبلا خانواده شیروان و اینو ازانو بود آب زمین دوری یا چنه؟ بوری سابزوین پیاد چرده دیگه هر مقداچه رو خیلی دمت قیمش هم منصفانه اتفاقا اگر بتری برای همسایه اونو بگوی که خیلی خوبه ولی خب او رو مشکل نارسی تو یعنی تو خیلی دشمن داری می منطقه او برای وسط شهر سخت نیست سید؟ همین هم حسی یعنی مرکز کانال هم دونه ها چون اکثر اون منطقه کانال یوتیوب زیاد داره ترسیم تمکایی کمی زبون تیز حقیقتش اگه امنیتت واقعا او رو دونی که اوکی مشکل نداره برای ولی خب حالا خانواده پرنچ واقعا خوشون خانواده خیلی خوبی نه واقعا خوبه حالا ولی خب چون ما چیز بدی بهشون آشنایی از قبل باشون دارم خانواده خوبی هن ولی خب اون منطقه خیلی کانال داره آرشای زیاد دارن و اگر دونی که واقعا مشکل نداری صبح یه درد سری سیدی زاد نبود سیشو مخم پینایم حالا مثلا یه ماده بازی کنی یه پام مدرسه یه پام از اوره یعنی من نصف روزه اوره نیستم ببین بس تعارف نیست آقا هم خب اصلا بس تعارف نیست شما بگم بالاخره هر جا خود دوست داری تری خونه درست کنی ولی ما این زمینه خواهد گم این زمینه میسه اون سی خانواده اشایی خیلی هم حقیقتش زمین اگر او رو شرایطت اوکی بی که هیچی اگر نبی هر گوشه تری ایره قرار کلبه درست شدنه یه کلبه درست کن بالاخره ایره هم بالاخره شاید کمک ما کردی به خانواده‌ال کردی رو چون واقعا شرایطشون سخت حالا یه تصمیمش با خود هم دست در نکنه این حرف یه دنیا ارزش داره ما در خدمت ولی خوب میترسون دوباره بیان خراب کنن کلبه خراب کنن والا مپرسینم از شهرداری خب گو تا 30 متر بالاتر از این زمین مو گو تا 30 متر بالاتر از جزء محدوده شهر جدی گم واقعا زنگ زد گو این جزء محدوده شهر نیتن خرابش کنن ولی باید مجوز داشته بود اگر هونه بتری اوکی کنی خو این مادیه بالاخره اینو بنده خدا اصلا شرایطی که برن مجوز بسونن و برن پول بین شهرداری اینو اصلا پولی ندارن حالا خودی یه تصمیم درستی بگی اگر بیایی رو که ما خیلی خوشحالیم اگر هم او رو دونی امنیتت برقراره هیچ که مشکلی سید ایجاد نکنه که نندی خود بهتر واقعا یعنی میخوام ددیل رو بیام او رو هم نزدیک و شهری خب تو باید نزدیکی تو بهترین خونه نه همچی داشته بود حالا داخل این شهر کوچیک که نه نقطه تهران هم داشته بود باید آسایش آرامش داشته اگر این رو آسایش دوری که ما هم بالاخره خوشحالیم رو هم از نظر بهداشتی زیاد نرمال نیست حتی تازه اومده جزء شهر ولی خب یه حالش گاو و گوسفند و اینا همش هم مورینه این فضولیاتشون اونشون نابود دارن همین سرصداشون خیلی هم سرصدایی ولی یه چی ما خواهم وقتی داخل شهر رو میارم سر کار یکی دو ساعتی که هم تی خونوادی یا هم باشون صحبت کنم یا در حد یه چایی همچی بوی رو واقعا همون یه ساعت کل خستگی آرام هستش چون اصلا آرامشی که ایره داره واقعا اصلا من شرط پیداش نیدیم الان ما در خدمتیم آقا همراه ما خیلی خوشحالیم که بیایی همسایمون او کلبن هم چند تا
نخواه اشاره هم درست شه ولی شیر در رفته درست حالا تو اب تریری یا رونقی بری یا طول به درست کنی که بالا مای بشین تابون تشی بزنی بالا خلاص مش بازن میاد سال خبره کو خبره کو میشه تا یه آه؟ غذا درست کنم ها یه قضای تشی زنی بالا میمون ما بود بشه بالا ما در خدمت حالا تصمیم تا بگیر ما در خدمت بالا خیلی خوشحالم در خدمت سلامت خدا دست در سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه، هیچ گونه مشکلی داخل زندگیتون نداشته باشید و باز هم ازتون معذرت میخوام بابت دیروز که از ویدیوهای گذشته کمک گرفتم و اون رو داخل کانال آپلود کردم. همونطور که میدونید منطقه سردشت با کمبود آب مواجه شده و مردم سردشت برای تأمین آب آشامیدنی خودشون به روستای آبزیر میرن تا از اونجا آب سالم بیارن و متاسفانه اهالی روستای آبزیر، یعنی جایی که ما از اونجا آب می‌آوردیم، چشمه رو روی ما بستن و همین باعث درگیری‌های بسیار زیادی در سطح منطقه شد علیه شهرداری، بخشداری و حتی چندین درگیری علیه هم بین خود مردم سردشت صورت گرفت و به غیر از این درگیری هایی که حالا سایر کانال ها با هم دیگه دارن و حدود 1 سال خورده ای هست این درگیری ادامه داره. سردشت متاسفانه دیگه جای زندگی کردن نیست، ولی واقعا نمیتونم به غیر از سردشت جای دیگری رو انتخاب کنم به چند دلیل. دلیل اولش این هستش که قیمت زمین در این مکان به صرفه تره و قیمت زمین در داخل شهر لردگان واقعا جوران هستش و توان خرید زمین رو یا حتی یک خونه کوچیک رو ندارم. امروز هم به دیدن ابوالقاسم رفتم و اینکه بینندگان قدیمی میدونن حدود 1 سال پیش وقتی من داخل تا دور زندگی میکردم ابوالقاسم واقعا به من کمک میکرد. رشته پرستاری خونده و الان پرستار هستش و یک سررشته ای از پزشکی و علوم بهداشت میدونه و واقعا چندین بار اومد به من کمک کرد، آمپول های منو تزریق کرد و به فکر من بود. این رو تا حالا به کسی نگفتم ولی ابوالقاسم چندین بارم به دیدن خانواده‌ام رفته بود تا از اونها بخوان منو برگردونن، ولی خب نشد. واقعا ابوالقاسم امروز حرفای خوبی زد، توصیه‌های خوبی کرد و این که اول خوب فکرام میکنم بعدش تصمیم بگیرم آیا داخل اون زمین خونه بسازم یا نه. و فردا حتما یک پرسجویی انجام میدم ببینم شرایط اونجا چجوریه و اگر شرایط مساعد بود حتما اونجا یک خونه کوچیک واسه خودم میسازم. اون خونه هم نزدیکی سایر کانال ها هستش و قبلا هم کانال پرن و سایر کانال ها که با هم خویش و قوم هستن اونجا فیلم برداری می‌کردن
و برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. میشه بگی سریال مادر شجاع واقعیت داره یا فیلمه؟ خب متاسفانه من این کانال رو نمیشناسم و اطلاعی از این کانال واقعا ندارم. امران یه سوال دارم. مردان با پیراهن سبز و شلوار مشکی برای امرار معاش چه میکنند؟ خب دقیقا منظورتون رو نفهمیدم، چون در حال حاضر من پیراهن سبز و شلوار مشکی دارم و نمیدونم منظورتون من هستم یا یک شخص دیگه. امران تو جزء طایفه حسینپور هستی؟ بله، من جزء طایفه حسینپور آقایی هستم. من همیشه شماره ماشین و فروشگاه رو میبینم که به عربی نوشته شده است. آیا اعداد رو به عربی تلفظ میکنید یا چه؟ نه، ما اعداد رو به زبان فارسی خودمون تلفظ میکنیم و فقط حروف نوشتاری و اعدادی ما با کشورهای عربی و زبان عرب شباهت داره، وگرنه زبان و طرز گفتار و بیان ما کاملا با اونها فرق داره. آیا قبول کردی با دختری که خواهرت خواستگاری کرده بود ملاقات کنی و به زودی با او ازدواج کنی؟ چجوری بهتون بگم، فعلا اون آمادگی خاص خودشون ندارم و تا جایش من میدونم فکر کنم اون دختر فعلا هنوز داخل دانشگاه هستش و مشغول دادن امتحاناتش هست. یه سوال، امسال در روستای طلایه تدریس میکنی یا به جای دیگر اعزا میشوی؟ خب راستش من خاطره خوشی از روستای طلایه ندارم، چون حالا اهالی اون روستا با معلمان واقعا بد رفتاری میکردن و حتی بچه های مقطع راهنماییشون هم سایر معلمان رو اذیت میکردن و نوزایم که فاصله واقعا دور هستش و شاید من به مراقبت های پزشکی نیاز داشته باشم و هر چند روزی به بیمارستان برم، فکر نکنم به اونجا برم و سعی میکنم حداقل یا حد اکثر تا همین سردشت بمونم و تدریس کنم. ایران دچار چنین کمبود برق است؟ خب قبلا داخل ایران به خاطر کمبود برق ممنوع بر این شد که یک روز در میون برقا قطع بشن، ولی الان وقتی فهمیدن که کمبود برق واقعا میتونه در آینده بحرانساز بشه، هر روز به مدت 2 ساعت برقا رو قطع میکنن و چیزی که من شنیدم و شایع شده این که میخوان این قطعی برق رو در روز به 4 ساعت افزایش بدن و همین باعث میشه اجناس مخصوصا مسائل ساختمانی به شدت بالا بره و نرخ تولید در ایران کاسته بشه و کاهش یابه. آیا واقعا فکر می‌کنید فقط با حضور در خانه و داشتن یک نفر در اطرافتان احساس بهتری خواهد داشت؟ نه، واقعا اینطور نیست. لزوما داشتن یک شخص کنار خودمون به معنی نیست که میتونیم به یک آرامش مطلق یا نسبی برسیم، ولی این بستگی به اون شخص داره. اگه اون شخص
شخص مورد نظر باشه، چه تو فکر و تو قلبمون هستش، میتونه این آرامش رو به ما هدیه بده. سلام، با آقای وچیل نسبت دارید؟ خیر. شاید من چندین بار اسمشون رو داخل همین کانال خودم شنیدم، ولی تا حالا ایشون رو ندیدم و اصلا نمیشناسمشون. چرا از ویدیوهای افراد دیگر استفاده میکنید؟ شما دروغ میگویید که از آنها پول در نمیآورید، اما این دروغ است. برای هر بازدیدی پول میگیرید. خب بذارید من یه چیزی رو بهتون نشون بدم تا مطمئن بشید. هدف من از این چه از ویدیوهای دیگران استفاده میکنم و داخل کانال خودم حالا آپلود میکنم و به شما نشون میدم فقط دیدن زیبایی های ایران هستش. جاهایی چه خدا من نمیتونم برم رو سعی میکنم با استفاده از ویدیوهای دیگر به شما عزیزان نشون بدم و همینم باعث میشه که اون ویدیو واسه من غیر قابل درآمدزایی بشه و درآمدی از اون ویدیو برای کانال حاصل نمیشه. آیا دختری که خواهرتان از شما درخواست میکنند دختر عموی نزدیک شماست؟ نه، نیست، از فامیل های بسیار دور هستش و از بیماری های من هم فکر کنم خبر داشته باشه، چون حالا اکثر کسانی که داخل منطقه هستن حالا کم و بیش کانال من رو رصد میکنم ببینم من در مورد کانال ها چی میگم. خب من از این کانال گذشتم، سناریوهای مختلف هر شب، هیچ چیز مانند داستانی که به ما گفتید که در آن مورد حمله قرار گرفتید سازگار نیست. نتیجه آن چیست؟ به نظر می‌رسد شما در مورد سندروم من بیچاره نظر دیگه دارید. خب دوستان، اگر من مطابق یک سناریو یا فیلمنامه پیش میرفتم مسلماً کانال من به این شکل نبود و به قول شما هر شب یا هر روز یک سناریوی جدیدی نداشت. هر کسی شاید اگه جای من بود اون شکایت و شکایت کشی رو چندین ویدیو ادامه میداد، ولی واقعا من دوست نداشتم این رو به شما دوستان عزیز نشون بدم از نحوه شکایت، از درگیری ها و از الفاظ رکیکی که رد و بدل میشه. اگر این باعث شده از کانال من بگذاریم اشکالی نداره و از این چه این مدت هم کانال من رو مشاهده کردید ازتون ممنونم. امیدوارم که هر جایی هستین موفق باشید. ما همچنان منتظر مقالات بیمارستانی و نتایج درمان سرطان شما هستیم. واقعا نمیشه تمامی جزئیات شخصی یک نفر رو جلوی دوربین آورد.
و شاید این مقصر خود من هستم که در مورد اطلاعات شخصی خودم حالا کمی بیش گفتم و همین هم باعث شد سوالات و نظراتی مربوط به زندگی شخصی من صورت بگیره. نوشته معلم چرا قلب ها باید آبی باشن؟ فکر کنم منظورتون در زیرنویس هستش. خب این رو من واقعا نگفتم و دختر خانمی که حالا زیرنویس بنده رو انجام میده خیلی نگران کانال هستش و میخواد کانال پیشرفت بیشتری داشته باشه. با خاطر همین از شما دوستان عزیز میخواد قلب آبی رو داخل کامنت ها بذارید. فکر کنم خودش عاشق قلب آبی هستش. دوست عزیزی گفته 1,000,000 تومان یعنی 10,000,000 ریال است. بله، یعنی 81 دلار. پس چگونه حدوداً 11 دلار به دست آوردید؟ خب اینطور نیست و مطمئن باشین همون 11 دلار یا 12 دلار هستش و این 81 دلار رو شما اومدین به شاید صورت دیگه ای محاسبه کردید. داخل ایران 2 واحد پولی وجود داره، ریال و تومان. واحد ریال واحد رسمی کشور هستش و در معاملات از ریال استفاده میکنند، ولی بین مردم از واحد پولی تومان استفاده میکنند چون تعداد صفرهای کمتری داره و تلفظ و نوشتن اون هم آسان‌تر هستش. در مورد ویدیوهایی که من از مدرسه گرفتم و از دانش آموزان پرسیدین آیا اجازه دارد در ایران از کودکان دیگران فیلم بگیرید؟ آیا والدین باید رضایت دهند؟ من اولین باری که وارد مدرسه شدم با اولیا تماس گرفتم، باشون حرف زدم و ازشون اجازه گرفتم و این رو چندین بار اعلام کردم. آیا فردی که سیگار میکشد معتاد محسوب میشود؟ خب این بستگی به نظر یک متخصص داره، ولی اگر نظر منو میخوای بله، اعتیادم کسی که سیگار میکشه حالا یه جورایی اعتیاد داره و به قول پزشکان یا روانپزشکان روانشناسان اعتیاد جرم نیست بلکه یه بیماری. و به نظر من وابسته شدن و وابسته موندن به یک چیزی هم یک نوع اعتیاد هستش. وقتی نتونی یک نفر رو از قلب و ذهنت بیرون کنی، یعنی به اون شخص و حسی که اون شخص داری یا داشتی معتاد هستی و اعتیاد داری. خب دوستان، بازم ازتون معذرت میخوام اگر به سوالات شما پاسخ ندادم
و هر نوع سوالی دارید در مورد ایران، آداب و رسوم ایران و فرهنگ شایر، خوشحال میشم در قسمت نظرات بنویسید و بپرسید. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. یادم رفت بذارین این رو هم بهتون نشون بدم، بعدش خداحافظی کنم. خدمت دوستی چی گفته؟ از ویدیوها درآمد کسب میکنیم. اگر بشه، چه نمیشه، مجبورم از یک زاویه دیگه به شما دوستان عزیز نشونش بدم. خب اینم خطاب دوستی که حالا گفته از ویدیوها درآمد کسب میکنیم. خب درآمدزایی از ویدیو ممکن نیست. درآمدزایی از ویدیو ممکن نیست و درآمدزایی از ویدیو ممکن نیست. حالا دوست عزیزی هم به کانال کمک کرده، هم واقعا ازشون ممنونم. و چیزای دیگه درآمدزایی از ویدیو ممکن نیست. درآمدزایی از ویدیو ممکن نیست و اینا همش مربوط به همون ویدیویی هستش که من کنار ویدیوهای خودم به شما دوستان عزیز نشون میدم. خب دیگه دوستان، بیشتر از این مزاحم اوقات شما نمیشم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشید. مثل همیشه دوستتون دارم و مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار.